به نام خدا، عرض سلام خدمت شما دانش آموز عزیز. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه و از زندگی لذت ببرید. ما میخوایم در این جلسه یه سوالی رو حل بکنیم. در صفحه 19 در کتاب حسابان 2 هست. پس می‌نویسم حسابان 2 صفحه 19. سوال از این قراره: باقی مانده تقسیم چند جمله ای x به توان 3 به علاوه x منهای 2 را بر 2x به علاوه 1 به دست آورید. یه چیزی رو در همین ابتدا به شما بگم. وقتی ما میخواستیم یه عدد رو تقسیم بکنیم بر یه عدد دیگه چیکار میکردیم؟ مثلا میگفتیم 18 تقسیم بر مثلا 3، میگفتیم 3 شیشتا میشه 18 تا و 0. در واقع اینجوری بود: 18 تقسیم بر 3 میشد چی؟ 6. یعنی چی؟ 6 به علاوه 0 یعنی چی؟ اگه میخواستیم به زبان ساده تر بگیم اینجوری میشد 18 مساوی با 3 ضرب در 6 به علاوه 3 ضرب در 0. درسته؟ البته نه به این صورت، ببخشید، به این صورت نه، به این صورت. میگفتیم که 18 مساوی با 3 ضرب در 6 به علاوه 0. یعنی اگر ما اینو A فرض می‌کردیم، اینو B فرض می‌کردیم و اینو C فرض می‌کردیم و اینم D، می‌گفتیم A هست B ضرب در C به علاوه D. درسته؟ در واقع وقتی ما داشتیم دو تا عدد رو از هم دیگه کم می‌کردیم به این تعبیر بود دیگه. مثلا 17 رو تقسیم بر 3 می‌کردیم، 17 تقسیم بر 3. دلیل دارم این مثال‌های ساده رو می‌زنم که این حالت در واقع معادله‌ای هم به همین روش داره میره جلو. شما 17 رو می‌خواستی تقسیم بر 3 کنی چیکار می‌کردی؟ می‌گفتی 3 ستا که میشه 9 تا، 3 5 تا هم که میشه 15 تا و 3 6 تا میشه 18 تا و 3 5 تا بگیریم بهتره. 3 5 تا میشه 15 تا و این در نهایت میشه 2. در واقع 17 میشد چی؟ 3 ضرب در 5 به علاوه 2. چرا؟ چون 3 5 تا میشه 15 تا به علاوه 2 تا، این بر 17 و اینم 17 تا، اینم میشه 17. پس درست بود. درسته؟ خب حالا شما این رابطه رو به خاطر داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی A تقسیم بر B هست، A مساوی است با B ضرب در C به علاوه D. درسته؟ خب من حالا اینو پاک میکنم. اینو مثال زدم که شما ذهنتون آماده بشه که مثال اصلیمون رو حل بکنیم و دیگه الان این مثال قابل حل هست، به خاطر اینکه ما اون مفهوم کلی رو گرفتیم. یعنی چی؟ میگه که چند جمله ایه x به توان 3 به علاوه x منهای 2 رو تقسیم بر 2x به علاوه 1 باید بکنیم. من یه چیزی در مورد این یادم رفت به شما بگم.
A تقسیم بر B می شود C باقی مانده D. اینجا یه سری عملیات ریاضی انجام شده که از این میان میگن A هست B ضرب در C به علاوه D. حالا من میخوام اینا حل کنم. چیکار کنم؟ من باید بزرگترین درجه x رو اینجا نگاه کنم با بزرگترین درجه x اینجا مقایسه کنم. درجه ای که اینجا داره چنده بچه ها؟ یکه. درجه ای که اینجا داره چنده؟ سه. پس من باید قطعا یک x به توان دوی ضرب کنم که ضرب در x بشه x به توان سه با اینجا یکی در بیاد. این دو داره، من باید چی کار بکنم؟ باید کاری کنم که این دو از بین بره. پس من تقسیم بر دو میکنم که این وقتی ضرب شد بشه x به توان 3. اما تا همینجا هم جواب مسئله ما داده نشده. من باید علامتی که اینجا درست میشه با علامتی که بزرگترین درجه داره اینجا مخالف هم دیگه باشه. من باید یه علامت منفی بدم که x به توان 2 تقسیم بر 2 ضرب در 2 ضرب در x بشه باید بشه منفی x به توان 3. خب الان همون هم شد، میشه منفی x به توان 3. وقتی این دوباره ضرب این میشه میشه چی؟ میشه x به توان 2 تقسیم بر 2. خب حالا همه این دوتا رو، این دوتا عبارت رو با هم دیگه جمع کنن، این رو با این جمع کنی از بین میره، این رو با این جمع کنیم میشه x به توان 2 تقسیم بر 2 به علاوه x منهای 2. باز میام بزرگترین درجه x رو که 1 هست با بزرگترین درجه ای که اینجا x داره مقایسه میکنم به توان 2ه. پس من باید یک x اینجا اضافه کنم که ضرب این شد بشه x به توان 2 اینو اضافه کنم. اما این تقسیم بر دو داره، وقتی شما x رو ضرب در 2x میکنی میشه 2x به توان 2. باید اینجا تقسیم بر 2 داشته باشه، پس باید این 4 باشه که وقتی این ضرب در این شد 2 از 4 بره 2 بمونه تو مخرج، پس x به توان 2 درست شد. ولی علامت این با علامت این باید مخالف باشه. خب این منفی، اینجا باید مثبت باشه. پس شد x به توان 2 تقسیم بر 2 به علاوه ضرب کردم x به توان x تقسیم بر 4 ضرب در 1 کنیم میشه x به توان 4. خب حالا بازم میام با هم دیگه جمع میکنم، وقتی این دو تا رو با هم جمع کنیم اینا از هم میرن، x 4 رو با x جمع میشه، انگار 1 رو علاوه 1 4 رو میکنیم، انگار 1 رو علاوه 25 صدام میکنیم. چی میشه؟ میشه 1 و 25 صدام. 1 و 25 صدام چه جوری نشون میدیم؟ میشه 5 4 رو x منهای 2، این منفی 2 هم میاد پایین. حالا بزرگترین درجه x رو که 1 هست با بزرگترین درجه x که اینجا هست 1 هست مقایسه میکنم، میگم فقط باید یه 1 بذارم که x به توان 1 این با x به توان 1 این 1 بشه. اما 2x داریم، یعنی 2x که ضرب در 1 میشه، ولی این 5 4 رومه. من باید کاری بکنم که 5 4 روم این با این 2x ضرب در 1 این که 1 5 4 رومی تولید بکنه که وقتی آوردم اینجا از هم دیگه کم کردم از هم برن. پس این باید چی بشه؟ این بچه ها باید بشه 5 8م. چرا؟ چون 2 ضرب در با این 8 ضرب شد 4 بشه تو مخرج، بشه 5 4 روم x بیاد توی اینجا. علامت ها باید مخالف هم باشه، اینا علامتشو مثبته، اینم مثبته، پس باید این منفی باشه. الان من اونو اگه ضرب کنم بچه‌ها میشه منفی 5 4 روم x، اینم در این ضرب میشه، میشه منفی 5 8م. بچه‌ها این الان از این میره، منفی 2 منهای منفی 5 8م میشه. جواب چی در میاد بچه‌ها؟ میشه جوابش میشه 2 8 میشه 16، تا با 5 جمع بشه میشه چند؟ میشه 21 تقسیم بر 8، یه علامت منفی. پس کوتاه بگیم این میشه d
این میشه سی، این میشه بی، بر اساس این دارم میگم، و این میشه ای. حالا بخوام به این فرم بنویسم، باید بنویسم x به توان 3 به علاوه x منهای x به توان 3 به علاوه x منهای 2 هست 2x از b ضرب در c، 2x به علاوه 1 ضرب در c منفی x به توان 2 تقسیم بر 2 به علاوه x تقسیم بر 4 منهای 5 هشتم به علاوه دی، دی چنده؟ منفی 21 هشتم، پاک میکنم، منفی 21 هشتم. خب سوال از ما چی خواسته؟ باقی مانده تقسیم چند جمله ایه؟ این بر این چقدر است؟ خب معلومه دیگه باقی ماندهش اینه. این چیه؟ این مقسومه. این چیه؟ این مقسوم علیه. چه بسا ما همین جایی رو میرفتیم به همین جواب میرسیدیم کافی بود، چون این باقی مانده مسئله بود. به همین راحتی. خب امیدوارم که از این سوال مفهوم تقسیم چند جمله ای ها رو خوبی متوجه شده باشید. با آرزوی موفقیت برای شما دانش آموز عزیز، شاد و سربلند باشید.